سلام سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. والا ما که 2 روزه غذامون شده زلنسکی پلو با خورشت ترامپ. تمام اخبار شدن این دوتا. ارزشی ها هم که در نشیمنگاهشون عروسی گرفتن و هی تو دلشون گفتن احسنت به این درایت و دوراندیشی عمود خیمه که از همون اول گفت نه ما نمیریم مذاکره کنیم. دیگه اگه خودش هم بخواد بره مذاکره کنه با این جوی که راه افتاده و با دمجون دور قابچینا هم که هی دارن بهش دامن میزنن خیلی کار سختی میشه. این عاقبت مردی است که به ترامپ اعتماد کرد و شما دیدید دیگه اونهایی که در زبان بدن تخصص دارن و علمی دارن کاملا مشخص بود که زلنسکی در موضع ضعف و تحقیر قرار گرفته و این نکته اول بود. نکته دوم یکی از جملاتی بود که ترامپ گفتش که حالا این بگو مگو بگم از کجا شروع شد. وقتی که زلنسکی از ترامپ پرسید که چه حرفی خطاب متحدانی داری که نگران هستن که بیش از اندازه با پوتین همسو هستی، اینجا ترامپ صداشو بالا میبره و این اظهارات زلنسکی رو بی‌ادبانه توصیف میکنه و میگه که شما کارتی در دست ندارید، برگ برنده‌ای ندارید. این یعنی چی؟ یعنی تا وقتی که قوی هستی و قدرتی داری تو دنیا بهت احترام میذارن و حرفتو میشنون. اگه قدرتی نداشته باشی در موضع ضعف باشی اصلا به حرفت هم گوش نمیکنن، صداشونو بالا میبرن و بعدم اخراجش کرد، یعنی بیرونش کرد از کاخ سفید با تحقیر. شکر خدای منان نمردیم و تحلیل سیاسی این دختر بچه که تازه به سن تکلیفم نرسیده رو هم شنیدیم. حتما به سن تکلیف نرسیده بود که اینجوری گلمنگلی و آرایش غلیظ و سایه تا بالای ابرو داره. اونم کجا؟ نه تو عروسی ها، تو صدا و سیما. وگرنه اوناشون که سن بلوغ رد کردن همشون شبیه خفاش شبن. ولی از بحث دور نشیم، واقعا آفرین به هوش و درایت علی آقا که گفت مذاکره نمی‌کنیم. به عبارتی علی آقا اگه بخواد مذاکره کنه که خب ترامپ میگیره ریز ریزش میکنه. کما اینکه فرمانده نیروی دریایی سپاه گفته با اونایی که چشم آبی هستن اینجوری برخورد میکنن. وای به حال علی آقا که اصلا چشاش پیدا نیست. استاد شما میگه دکتر چشم پزشکی حتما برو عینکتو عوض بکنه. فکر کنم زلنسکی رو با آقای قالیباف اشتباه گرفتی. جان منه که من بگه این کجاش چشمش آبی بود؟ شاید تو خانواده فرمانده نیروی دریایی سپاه به رنگ قهوه‌ای میگن آبی، پس خودش هم چشم آبی ببینه حتما. الان خودتو به اسم چشم آبی به کی انداختی؟ شیطون راستشو بگو. خب باز از بحثمون دور نشیم بریم سراغ مذاکره. مذاکره هم نکنه علی آقا خب مملکت 4-5 ساعت بیشتر با فروپاشی فاصله نداره و مردم میگیرن ریزش میکنن. البته روزنامه جمهوری اسلامی یه نظر دیگه ای داره. نمیدونم از چه زاویه جریان رو دیده که میگه برخورد زلنسکی با ترامپ نشون داد که میشه با شیطان مذاکره کرد و بر او پیروز شد. حداقل با اون دختر نابالغ صدا و سیما هماهنگ میکردین حرفاتونو بابا. نه شما نیت کردید علی آقا رو به باد بدید، هی دارید دنده میدید که بره مذاکره بکنه ولی کور خوندین. این پاپت جدید ببخشید این پزشکیان حجت رو امروز تموم کرد. بنده خودم اعتقادم این بود که گفتگو کنیم بهتره. مقام معظم رهبری فرمودن که ما با آمریکا گفتگو نمی کنیم. بنده اومدم اعلام کردم ما با آمریکا گفتگو نمی کنیم. تموم شد رفت. ولی باید بشینیم راههایی که باید بریم رو پیدا کنیم و آنگونه که لازمه مشکل حل کنیم. دیدید؟ ولی بازم آفرین به ذکاوت این علی آقا. واقعا یه جایی گیر کردی که نه راه پیش داری نه راه پس. به قول خودتون ناترازی هم که داره بیداد میکنه. البته شما میگید ناترازی، ما میگیم کفگیر خورده ته دیگ. این شرایطی که الان در کشور باهاش مواجهیم شرایطیه که شما در استانها از من وزیر راه و شهرسازی که در ستاد هستم و بنابر سفرها و مأموریت‌هایی که به استانها دارم شرایط رو خیلی بهتر دارین درک می‌کنین که در چه شرایطی هستیم. ناترازی هایی که وجود داره مشهوده. این که شما بزرگواران بعضا از من میخواین که خانم صادق وزیر محترم دستور بده که این اعتبار به ما داده بشه. الان برج 12 و نقدی
وزارت راه و شهرسازی چون عدد پایینه من میخوام بگم 0. خب به جهت اینکه شرایطیه که پیچیدگی هایی داره که سازمان برنامه و بودجه تخصیص هایی که داده در جاهای دیگه بوده، اون هم به جهت ناترازی هایی که وجود داشته. به شرایط یه جوریه که اینا شرایطیدن به خودشون با این وضعیت. نقدینگی وزارت راه و شهرسازی مملکت 90 میلیون نفری 0، ولی دارن که 2.5 میلیون دلار بدن حزب الله که البته اونم توقیف شد. یا شهرداری پول مردم رو میگیره، به جای رسیدگی به خیابونا و آلودگی هوا خرج بنرهای مزخرفی میکنه که هیچ دردی از مردم دوا نمیکنه. ولی بازم خدا رو شکر تو همین شرایط بحرانی یه رئیس جمهور حاذق و کاردرست هست که اوضاع رو جمع و جور کنه و شرایط رو کنترل کنه. هر کی یه نصف این چراغا رو خاموش کنه به ثانیه نشد مصرف بهینه شد. با این نگاه، با این روش، با این جهتگیری غیر ممکنه. خوبه، همینش هم خوبه. حفاظت؟ چی بابا حفاظت؟ سر ما کار گذاشتید. الان من گرمه، باید کتمو در بیارم، ولی دیگه پروتکل نمیذاره کتمو در بیارم. همه اینا چیزاییست که دیده نمیشه. این پروتکل فقط واسه کد در آوردن و این چیزا سازوکار داره، یا این میره پشت میکروفون شروور میگه برخلاف پروتکل نیست؟ اون وقت منظورم این شروورا نیستا. ایشون در اظهار نظر جدیدشون گفته که در ماجرای قتل جوان دانشجو میخواستن فاجعه بزرگی بسازن ولی ما مدیریت کردیم. این روش ماست که باعث میشه که مسائل کوچیک به فجایع بزرگ تبدیل بشن، مثل کشته شدن مهسا امینی که میشد جلوی مردم رو گرفت. مسائل کوچیک جوون مردم رو که مثلا کاری ندارم که نخبه بوده و چه به بدترین شکل کشتن و وسایلش رو غارت کردن. این برای مسئولین یه مسئله کوچیکه. قتل دختر مردم که تازه روسری هم سرش بوده مسئله کوچیکه، اما خدا نکنه خون از دماغ یکی تو غزه بیاد، خدا نکنه خار تو پای یکی تو لبنان بره. اینه که حال آدم رو به هم میزنه، اینه که بین ما و شما یه دریا از خونه و دیگه هیچ وقت هیچی مثل قبل نمیشه. امیدوارم از این مسائل کوچیکی که داری میگه جناب پزشکیان برای خودت و زن که نداری، برای بچه‌هات پیش بیاد، ببینم چه حالی بهتون دست میده. شما برو به ماچ بازیت برس با اون مردک کج و کله این امیر حسین ثابتی. مجلس نیست که همه اونجا رو با پارک و محل قرار و عشق و عاشقی اشتباه گرفتن. نه که سبزم هست، کسی جدی نمیگیره. بگذاریم از این حرفا. به خدا هر روزی که آدم اخبار این مملکت رو مرور میکنه یا توش زندگی میکنه یه هفته تراپی لازم داره تا بشوره ببره. ما هم که اینجاییم تراپیستای اینجا درک درستی از مسائل ایران ندارن، درست نمیفهمن ما چی میگیم. یه تراپیست پیدا کردم کار درست تو ایران هم هست، فقط یه خورده حوزه کاریش با چیزی که من میخوام متفاوته، ولی خب معلومه که یه چیزی بارشه. اصلا آقایون انتظار خاصی از ما ندارن، ما خیلی از آقایون انتظار داریم. مردان اصلا پیچیده نیستن. اصلا یه مردی بخوای تعریف کنی دلش میخواد حالا یک زندگی معمولی دوست داره صبح که از خواب پا میشه همسرش یک صبحانه رو آماده کنه، 10 دقیقه یه رو با بیشتر وقت نمیبره. هر مدلی که هست، املت دوست داره، نیمرو دوست داره، نون و پنیر دوست داره، یه مدلی که هست تمام. و میره سر کار، دوست داره همسرش بدرقش کنه، ببوسش، بغلش کنه، نمیدونم کاپشنشو دستش بده، کیفشو دستش بده، بارون میاد چترشو بده، تمام. این مرد میره خیلی به موقع هم بیاد خونه، قبل از 4 و 5 غروب هم خونه نمیاد، 7-8 ساعت بیرونه. ما فرض میکنیم یه خانمم خانه داره، یه بارم تو روز بهش زنگ بزن، بیشترم نمیخواد زنگ بزنی، به جای اینکه ازش مطالبه گری کنی سر را خیار بیار، سیب بیار، گوجه بیار، فقط زنگ زدم حالتو بپرسم، دلت درد میکرد، دلت بهتر شد، چی برات درست کنم برای شام، همین یه گفتگوی 1-2 دقیقه تمام.
وقتی هم همسرت از بیرون برمیگرده یه چایی، دمنوش یا مدلی که دوست داره. تمام. خونه آروم باشه، خونه مرتب باشه، غذاش آماده باشه و حالا یه اتاق خواب پررنگی هم فراهم باشه و سلام نامه تمام. مردا اصلا پیچیده نیستن. خدایی هم راست میگه. آقایون چیزی نمیخوان که فقط سرپا نباید بگیریم آقایی رو، وگرنه همه کاراش با ماست. صبونشو بده، نهارشو بده، کتشو بهش بده، بدرقش بکن، زنگم بزن بگو دلت درد میکرد بهتر شدی، آروغ زدی، بعد اومد خونه شامم بده، اتاق خواب پررنگم که بده. آقاییم تازه حق داره به 3 تا زن عقدی بیان روی کلت یا 40 تا صیغه‌ای. البته توهین نشه به همه آقایونا، چون همشون قطعا اینجوری نیستن، ولی خب فرهنگ یه جامعه ببینین چه جوری داره از بین میره. همین جوری وقتی یه روانیایی مثل این تریبون دارن، بدتر از اون اینه که شنوندم دارن. درد بعدی اینه که اتفاقا اکثر پامنبری اینا زنن. والا آدم مخش سود میکشه. خب دیگه چی براتون بگم؟ اینو هی قبل برنامه به خودم گفتم یادم باشه حتما بگم، شاید یک باری از رو شونه خبرگزاری داخلی بردارم. آقا عیدی بازنشستگان تامین اجتماعی واریز شد. دوستان ایسنا ایرنا ایستا پیستا نیستا، خیالتون راحت من گفتم. هر چی ورق میزنی این خبرگزاری‌ها رو میبینی فقط گفتن عیدی واریز شد، عیدی واریز شد. یه دستگاهی بدیهی ترین وظیفه خوش انجام میده، انقدر اون وقت اینجوری تو بوق و کرنا میکنه. آخه آقا واریز شد، خبر مرگشون اون 3 تومن عیدی رو میگن دیروز واریز کردن. مجموع منابعی که حاصل کردیم انشالله یکم زودتر از اونی که در اطلاعیه اعلام کرده بودیم، یعنی امروز قبل از شروع ماه مبارک رمضان، عیدی بازنشستگان را تا آخر وقت امشب انشالله واریز خواهیم کرد. این عیدی 3 میلیون تومان بابت هر فرد هست، به اضافه بابت عائله‌مندی و فرزند هم یه مبلغی به این اضافه میشه. پول نیم کیلو آجیل درجه 2، 4 تا دونه سیب زمینی و نیم کیلو لوبیا چیتی که شده کیلوی 318,000 تومان رو واریز کردن واسه ملت. کم مونده پخش زنده رو قطع کنن، اعلام کنن آی ملت عیدی رو واریز کردیم. ولی باز اشاره کنم که 2.5 میلیون دلار تو همین وضعیت فرستادن لبنان. اینو فراموش نکنیم. برنامه رو با ویدیویی از منشید و شایان به پایان میبریم که شاید یه ذره بهشون این خبرها رو ببره. این شماره رو لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. حال و هوای شهرتون رو به من بگین در این روزهایی که به عید نزدیک میشیم چجوریه. حتما برای من فیلم بگیرید و بفرستید. لطفاً روی ویدیوتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید. اگه اولش هم بگید سلام سالومه که خیلی ممنون میشم. با ادامه مراتب‌ها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. زن زیبا بود در این زمونه بلا، خونه بی بلا هرگز نمونه ای خدا. زن گل ماتمه، خار و گل با همه، زن نامهربون دشمن جونه. دل سرای غمه، غم عالم کمه، خونه دل دمی بی زن نمونه.